در شهر شمال و شرقی خرکوف اوکراین افسران پلیس در نزد مجسمه آتش ابدی که به قربانی های جنگ دویوم جهانی بخشیده شده است نظارت ایلاوگی تشکیل کرده اند. چند پیش افراد نامعلوم گرد و اطراف این مجسمه را رنگ مالیده شبیه پرچم اوکراین کرده بودند. در یک هفته اخیر این دومین بار بود که در شهر زیر نظارت حکومت مجسمه به زرد و کبود پرچم اوکراین رنگ و بار کرده شد. ماه گذشته ساکنان خرکوف دو هیکل پایه‌گذار اتحاد شوروی ولادیمیر لنین را تخریب کرده بودند. در شهر پریشتینا پایتخت کوسوو رئیس جمهور این کشور عاطفت یحیی آقا و دیپلمات های آمریکایی در مراسمی با تنتنه آغاز ساختمان بنای سفارت نو ایالات متحده آمریکا اشتراک کردند. خانم یحیی آقا گفت این لایحه در تحکیم روابط میان دو کشور سهم گذاشته 700 ساکن کوسوو را با شغل تأمین خواهد کرد. در شهر شمال و غربی پیشاور پاکستان برای اولین بار در ولایت خیبر پختونخوا یک اتحادیه زنان تشکیل شد که هدف دارد در تمام ساحه‌ها به زنان کمک رساند. همچنان اتحادیه نقشه دارد که از اذیت زنان جلوگیری نموده در جای کار از حقوق آنها حمایت کند. در منطقه محافظه‌کار قبیله های پاکستان اکثر زنان در بیرون از خانه هایشان کار نمی کنند. بعد یک ملاقات غیر رسمی با طالبان منصبداران وزارت کارهای خارجی افغانستان در شهر کابل ابراز داشتند که حکومت در فکر تنظیم مذاکرات رسمی صلح با طالبان است. نمایندگان وزارت میگویند شرکت کنندگان ملاقات موافقت کردند که برای پیشبرد مذاکرات در قطر دوباره دفتر سیاسی طالبان باز شود. سال 2013 هم افتتاح این دفتر طالبان در قطر باعث اعتراض رهبران افغان و بنبست مذاکرات صلح شده بود.